نشست هماندیشی کسب و کار بانوان در فنوج. مؤسسه گوهر صدف در نظر داره در خصوص اشتغال زایی و دغدغه‌ای که بانوان شهرستان فنوج داشتن ایجاد اشتغال کنه و گوهر صدف از این طریق میخواد یک کارگاهی رو در خصوص مواد غذایی تبدیلی و کارگاه کوچیکی یعنی در حد نیمه دولتی ایجاد کنه و بانوان فنوج بتونن ایجاد شغل کنن. اولین با کمک سرمایه‌گذار و خیرین در جهت بسته‌بندی خرما و دیگر محصولات کشاورزی شروع به کار بکنیم که اون خلاهای کاهش های توان مالی در خانواده رو به حد اکثر برسونیم، اون به اصطلاح استعدادهایی که این زنان دارن اون استعدادهاشون رو به نمایش بذاریم، استعداد در کسب و کار، استعداد در بحث بسته‌بندی خرمایی تو بحث منطقه خودشون کار کردن، استعدادهایی در حوزه تحصیل آموزشی، این جریاناتی که هر کدوم یه ظرفیت سازی کردیم، ظرفیت سنجی کردیم، این استعدادها رو به معرض نمایش بذارند و تو منطقه فنوج به اجرا بذارند و عملیاتی کنند، انشالله برسیم به مرحله رشدی که شاهد از بین رفتن اون آسیب‌های خاصی که خانواده رو تهدید میکنه از طریق همین سفیران بانو از بین برده باشیم. پیشبرد هدف‌های توانمندسازی جنبش اجتماعی بانوان گوهر صدف فنوج در قالب تعاون کسب و کار از ظرفیت‌های بالای برخوردار است که در این نشست به آن پرداخته شد. نه برد سیاسی توی کار هست، نه برد شخصی توی کار هست، برد عمومیه. ما مسئولیت منفعت عمومی میاد تو وسط کار، همه باش به نفع ببرن. اصلا اتفاقا یه ماه کار کردیم، محصول خریداری کردیم، بسته‌بندی کردیم، تمیز کردیم، بعد از یک ماه جشن ما. جشن چی؟ جشن پایان کار. جشن پایان کار میگه آقای هلال احمر هماهنگی کن، بچه‌ها رو بفرستین یه سفری مثلا مشهد. خب این لذت کاره. بعد بچه‌ها برن تو فروم باغ مثلا، این میشه لذت کار. الکی بیان هیچی دیده نمیشه، فقط مینیبوس بیارید توی باغی روز از نو روزی از نو به درد نمیخوره، دوچار روزمرگی میشید بماند بعد زده میشید. نشستی که با همکاری جمعیت هلال احمر فنوج برگزار شد، در این نشست گفته شد که با همکاری مؤسسه گوهر صدف سیستان و بلوچستان برای بانوان فنوج اشتغال زایی می شود. حمزه بلوچی، پایگاه اطلاع رسانی معیار جل، شهرستان فنوج.